چطور رفقا، من علیرضا شکویی ام و این بار با بررسی آلفا 7 4 در خدمت شماییم و میخوایم با هم بررسی کنیم که ببینیم مشخصات دوربین چیه و آیا ارزش خرید داره به نسبت قیمتی که الان داره و امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرین. اما قبلش یادتون نره که حتما سابسکرایب کنین، لایک کنین، نظرتون حتما زیر این ویدیو کامنت کنین. با من همراه باشید. خب بخوام مشخصات این دوربین رو بهتون بگم، جنس بدنش واقعا جنس خیلی خوبیه. احساس میکنم از سری آلفا 7 تیریش بزرگتر شده و سعی کرده وزن و همون اندازه در بیاره سونی که یک کوچولو فکر کنم بالاتره و حس حرفه‌ای بودن رو بهتون القا میکنه. از یه سنسور 33 مگاپیکسلی استفاده میکنه، فول فریمه و چیپستش هم آخرین نسل. فیلم برداریش 4K 60 فریم کراپ شده، یعنی که بخواین 60 فریم فیلم برداری کنین کراپ میشه تصویر و 30 فریم 4Kش فول فریمه، یعنی کراپ نمیشه. از یه جهت این خوبه، از یه جهت بده. فرقش با S3 دقیقاً همینه، اینکه اون 4K 120 فریم رو بدون کراپ میگیره که فکر نکنم حالا حالت عادی نیاز بشه 4K 120 فریم. و اگه بخوام این دوربین تو دسته فیلمبرداری یا عکاسی قرار بدم، ما بینشونه، یعنی هم میتونید فیلمبرداریش که خوبه ولی خب 4K 120 فریم بدون کراپ رو بهتون نمیده، 60 فریم کراپ شده بهتون میده. عکاسیش هم که 33 مگاپیکسلیه، یعنی اینکه اگه شما بخواین حالا تو ادیت عکس کراپ کنین تصویر رو، کیفیتش پایین نمیاد و قابلیت اکتیو مود داره 5.5. مثل همه سریای سونی از SLI هم پشتیبانی میکنه که خیلی به درد میخوره برای فیلم برداری. روی بدنه نکته‌ای که منو جلب کرد به خودش 3 تا دکمه C1 C2 C3 داره، C3 داره و قبلی ها اینطور نبود و اگه یه تغییر دیگه هم که داشته باشه، حالا نمیدونم از اونجا که معلوم نمیشه، بخواین حالت عکاسی فیلم برداری و اسلو موشن برین، پایین اینجا یه دکمه داره که اینو بچرخونین میره سر فیلم برداری و حالت اسلو موشن. مثل سری قبلش نیستش به اون صورت. و یه دکمه رکورد هم که داره اینجا. بدنه سمت چپش درگاهاشه که من باز میکنم و نکته جالبی که داره این حس خیلی خوبی میده این صداها، یعنی فکر کنم رو همه اینا کار کرده سونی. حتی باز کردن صفحه نمایشش هم یه صدای خاصی میده و یه جویستیک داره و دیگه تغییر خاص دیگه. و سمت راستش هم که جای مموری کارت، 2 تا مموری جا داره. این از اسلات 1 و اسلات 2 استفاده کنی به این صورت که مثلا میتونید تعریف کنید که فیلم برداری اسلات 2 باشه، مموری 2 باشه، عکاسی 1، یا اگه این پر شد خودش سویچ کنه روی مموری دوم. قابلیت بعدیش ریل تایم بودن فوکوس روی چشماتونه و از فوکوس انسان، حیوان و پرنده ها پشتیبانی میکنه، یعنی اینکه پرنده رو چشمش رو تشخیص میده و فوکوس همیشه روی چشماش هستش. و حالا من از یه لنز 28-70 سیگما دارم استفاده میکنم الان. کیفیت عکساش خوبه به نسبت. من فعلا زیاد با این دوربین کار نکردم، حالا بعداً مفصل راجع به این دوربین توضیح میدم. فقط یه بررسی اجمالی راجع به این دوربین الان انجام دادم و اینکه خوشحال شدم من تا اینجا دنبال کردین. حتما یادتون نره که سابسکرایب کنین، لایک کنین، نظرتون واسه من زیر این ویدیو کامنت کنین. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار.